به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. روایتگر میهمان سامیا. شبی در محفلی با آه و سوزی، شنیدستم که مرد پاره دوزی چنین می گفت با پیر عجوزی: گلی خوشبوی در حمام روزی، رسید از دست محبوبی به دستم. گرفتم آن گل و کردم خمیری، خمیری نرم و نیکو چون حریری. معطر بود و خوب و دلپذیری، بدو گفتم که مشکی یا عبیری، که از بوی دلاویز تو مستم. همه گلهای عالم آزمودم، ندیدم چون تو و عبرت نمودم. چو گل بشنید این گفت و شنودم، بگفتا من گلی ناچیز بودم. ولیکن مدتی با گل نشستم، گل اندر زیر پا گسترده پر کرد. مرا با هم نشینی مفتخر کرد. چو عمرم مدتی با گل گذر کرد، کمال همنشین در من اثر کرد. وگرنه من همان خاکم که هستم.